تو دیوونه شدی؟ داشتی چی کار میکردی؟ بذار بمیرم. چرا نمیذارید من بمیرم آن؟ فزه، زندگی به آخرش نرسیده که تو میخوای خودتو بکشی. زندگی من تموم شده مگه نه؟ زنده بمونم یا بمیرم چه فرقی میکنه؟ ببین فزه، هرچی که شد ناخواسته بودی. تو توی این مسئله تقصیری نداشتی که. تقصیرم باشه یا نباشه من گناهکارم. تو گریه رو تمومش کن تا من یه چیزی بهت بگم. اومده بودم راه حل این مسئله رو بگم. اون چیه؟ با عمو خالت حرف زدی. اونا هم با یه حاج آقا حرف زدن و حاج آقا راه حلش رو بهمون گفته که زین تو رو طلاق بده و بعد تموم شدن عدت تو با فراز عقد بکنی. حالا تو دیگه هیچ اعتراضی نداری مگه نه؟ اما خب فراز با تو عقد کرده. اون منو طلاق میده و بعد از عدم من با زین عقد میکنم. این بهترین راه حل برای هم است. من نمیفهمم چرا این اتفاقا برای ما میفته. ببین فزی، به خداوند اعتماد کن. هرچی تو تقدیرمون باشه همون اتفاق میفته. نمیدونم تو تقدیرمون چی نوشته. هرچی که باشه حتما خوبه، ولی تو به هم یه قولی بده. از این به بعد دیگه به خودکشی فکرم نمی کنی. میدونی فزی، میدونی مامان بابا به خاطرمون چقدر ناراحتن؟ تو به این فکر کردی با این کاراتون چقدر غمگین میشن؟ آره یا نه؟ شیزه، همه چی خوب میشه مگه نه؟ انشالله حتما خوب میشه. چی شده بابا؟ ناصره؟ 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 چی شده؟ دختراتو صدا بزن. اما چی شده؟ یه بار دیگه اونا آبروی ما رو بردن. چی داری میگی؟ الان که فقط من میگم. وقتی همه ی دنیا شروع کردن به حرف زدن اون وقت میفهمی. چیزه؟ فزه؟ فزه؟ چیزه؟ بله بابا جون. من چی کار داری میکنی؟ رو دختر دست بلند میکنی؟ تو داره میگی دخترم؟ باید بدونی واسه همین آبروی منو میبرن. بابا مگه چی شده؟ شما چرا اینجوری حرف میزنی؟ بگیر، ببین دست گل دختراتو. بیا تو هم ببین. من امروز تو زندگیم واسه اولین بار خجالت میکشم که بابای دوتا دخترم. اولش فکر کردم که این تقدیره. گفتم که تقدیره و قبول کردم.
خب الان چی کار کنم؟ الان چی کار کنم؟ دلم میخواد که زمین دهن باز کنه و من از خجالت تو خودش فرو ببره. نذاشتی تو روی کسی نگاه کنم. شما دوتا دیگه آبرو و احترام واسم نذاشتی. ولی بگو ببینم تو این عکس‌ها رو از کجا آوردی؟ خانواده شوهرشون فرستادن. اونا نامزدی رو به هم زدن. و حالا کی میاد با همچین دخترایی ازدواج کنه؟ همه چی تموم شد. همه چی تموم شد. بابا شما ما رو میشناسید، میدونین که ما این کار رو انجام نمیدیم. اینا دروغه. بابا اینا همش دروغه. یکی از رو دشمنی این کارو کرده. از اینجا گم شید. برید گم شید. نمک نشناسا. نمیخوام که قیافه‌هاتون رو ببینم.